نویسنده محمد امین زینعلی، راوی همتا. وقتی که عمو جبار من را همراه خودش به خانه آورد، شستم هم خبردار نبود که در آینده نزدیک یا شاید هم دور چه اتفاقی ممکن است بیفته. و کسی هم از قبل به من خبر نداده بود و چیزی نگفته بود. احتمال این هم باید داد که گفته بودن و من فراموش کرده بودم. درستی یا نادرستی این احتمال معلوم نیست، ولی در بین موضوع این شایعه وجود دارد. ولی من به شخصه این را به خاطر نمی آورم و از نظر من این احتمال درصد بسیار کمی دارد. من خودم به این اعتقاد دارم که همه چیز به عمو جباری که تو را می خرد بستگی دارد. مثل تمام مهمانی‌های دیگر که قبلا موز به موز به من رسیده بود، این مهمانی هم داشت برگزار می شد. ولی با وسواسی بیشتر. چون که قرار بود برای اولین بار پای یک نفر تازه وارد به خانواده باز شود. خاله فرشته هم هیچ وقت دوست نداشت که جلوی خواهر و داماد جدیدشان زرد بشود یا خواهرش را که برایش خیلی عزیز بود قهوه‌ای کند یا به هر دلیل دیگه‌ای که داشت. هدفش این بود که مهمانی به نحو احسن برگزار شود. زنها را که خودتان بهتر از من میشناسید، به خاطر خلق و خوی خاصی که دارن، دوست دارن که همه کارهایشان همیشه به بهترین شکل ممکن انجام شود تا بقیه ایراد نتوانند بگیرن یا پشت سرشان واقواقی نباشد. وقتی که یک لیست بلند و بالای خاله فرشته به عمو جبار داد و گفت که همه اینها را باید تهیه کنی، عمو جبار با چشمانش به لیست خیره شد و با تمسخر گفت: ها، چه خبره؟ عروسی خودشون هم اینقدر ما چیز نخوردیم که الان یک جا باید همشو با هم پس بدیم. گل عروسی هم که 7 برابر از توی حلقمون بیرون کشیدن. خاله فرشته گفت: خجالت بکش، من همین یه خواهر رو دارم، زشت نیست جلو همریشه چیزی نباشه؟ خجالت نمیکشی تو مرد؟ از قدیم گفتن ژیان ماشین نمیشه با جناقم فامیل. 2 روز دیگه هم باید گل خونه خریدنشون، گل بچه به دنیا آوردن و بله برون رو باید بدیم. چه فکرایی میکنی تو مرد؟ حالا کجا تو اون وقت؟ هنوز 1 ماه نشده که عروسی کردن. چه بخوام چه نخوام، آشن کشک خالم و تو پاچمه. راستی پیازم نداریم، سر را 2 کیلو پیازم بگی. من برم تا این بار سنگین کمر شکن‌تر نشده. حقیقت این بود که عمو جبار خشک دست نبود، ولی شوخ طبع بود و دوست داشت با همه چیز شوخی کند و همه همین را می دانستن و عمو جبار را هم دوست داشتن. مخصوصا خاله فرشته که عمو را واقعا از ته قلب دوست داشت و جدا از مشکلاتی که داخل زندگی همه وجود داره، خاله از زندگیش راضی بود. ولی گاهی وقتها این شوخیات تبدیل به حرص در آوردن می شد. تنها مشکلی که گاهی قلب هر دوی آنها را می سوزاند این بود که نمی توانستند بچه دار شوند. و به خاطر اینکه همدیگر را دوست داشتن با همدیگر قرار گذاشته بودند که به دکتر نروند تا نفهمند که مشکل از چه کسی هست. همه ایراد می گرفتن که این تصمیم مسخره دیگر چیست و باید به دکتر بروند که شاید به وسیله دکتر بتوانند بچه دار شوند. ولی آنها تصمیم خودشان را گرفته بودند و قرار بر این بود که یک بچه از پرورشگاه بیاورند و بزرگ کنند که همدم روزهای تنهایی و نمک زندگیشان شود. این صحبت‌ها رو من همان شب از زبان 2 خواهر که برای هم درد و دل می‌کردند دستگیرم شد. به نظر چیزی اینجا کم نیست جبار؟ نه بابا، چی کم هست؟ زیادی هم آوردی؟ میترسم معده این تازه داماد تعجب کنه نتونه چیزی بخوره ها، یا زیاد بخوره رو دل کنه. فکر اونم باش. من بیشتر که فکر اون باشم نمیدونم امشب با توی شکم دوست چه کار کنم که هی نخوری شکمت باز جلو بیاد تو چاق بشی. یکم هم که جلو خودت نمیگیری، همش باید مثل بچه ها حواسم بهت باشه بگم نخور نخور نخور. بابا مگه آدم چند روز زنده هست؟ بذار این چند روز زندگی رو بخوریم و بچریم.
چی؟ بچری؟ کجا بچری؟ تو گوشتو ببرم، تو دیگه توی این خونه رات ندم. بابا منظورم از چریدن، خوردن و خوابیدن بود والا. وگرنه دور و بر ما زیاد هستن، ما که نگاه نمی کنیم و مکمحل نمیذاریم. نه بابا، بیا مکمحلم بذار تو رو به خدا با این قیافت. بابا منظورم این بود که از بس شما خوشگلی و خانومی آدم اصلا نمیتونه به کس دیگه ای نگاه کنه و هیچ کس مثل شما برای من نمیشه. بسته دیگه، خودشیرینی نکن، خراب کردی رفاقو. عمو جبار یک خیز برداشت و رفت طرف خاله فرشته و یک بوس عمیق ازش گرفت که من چشمام را بستم که چیزی نبینم. که صدای زنگ آمد و عمو جبار به طرف مسمسک آدم نما رفت تا در را باز کند. همه چیز مرتب چیده شده بود، به زیبایی هرچه تمامتر. میز هم تزیین شده بود. من را هم روی میز گذاشته بودم، روی دیگر میوه ها. مهمان ها وارد شدند و سلام گرمی بین همه رد و بدل شد. عمو جبار هم اول با تازه داماد سر شوخی را باز کرد. تازه عروس را بالای مجلس نشاندند و عمو جبار داماد را کنار خودش جا داد و همه گرم صحبت شدند. عمو جبار تازه داماد را به بازی تخته دعوت کرد. عمو جبار چند بار از تازه داماد برد. تازه داماد بیچاره رنگش مثل زردآلو شده بود و از خجالت رنگ عوض می کرد و عرق روی پیشانیش نشسته بود و چیزی نمی گفت. بعضی از انسان ها هستند که قلب و روح پاکی دارند و به کسی نمی توانند ستم کنند. به کسی نمی توانند حرفی بزنند و همه چیز را در خودشان نگه می دارند. و به این دلیل که راه تخلیه کردن را به درستی بلد نیستند. بعد از مدتی تخلیه نکردن و جمع شدن همه مشکلات و ظلم‌هایی که با آنها شده، این فشارها از آنها یک غول بزرگ می‌سازد که ممکن است دنیا را با خاک یکسان کند. البته که هر انسان حق انتخاب دارد و مثل ما میوه‌ها دست و پا بسته نیستند. ولی هیچ وقت نباید از پایگاه طبقاتی انسان غافل شد که بزرگترین جبر پیش روی آدمیزاد برای رشد شخصیت و به کمال و شکوفا رسیدن اوست. دقیقاً همین مشکل برای ما میوه هم وجود دارد. اگر یک موز در آفریقا رشد کند، می تواند به بهترین و خوشمزه ترین میوه دنیا تبدیل شود. چون همه امکانات برای رشد آن وجود دارد. ولی اگر جای سرد به دنیا بیاید، دقیقاً نقطه مقابل آن هست. ولی این دلیل نمی شود که ما برای رسیدن به آرزوهایمان دست بکشیم و بهترین نباشیم. مثل من که همیشه تلاش کردم که بهترین همدم برای گنجشک ها باشم. این تنها کاری بود که از دستم برمی آمد. پرپری، گنجشککی که چند روز مهمانم بود، اینها را برایم توضیح داد و می گفت که اگر می توانست بالش را به آدم ها می داد تا پرواز کنند و چیزهای زیادی یاد بگیرند. او از یک منطقه جنگی فرار کرده بود و دلش از آدم ها خیلی پر بود. ولی یک روز همه چیز درست می شود. من خودم اما جبار یک چشمک به تازه داماد زد و من را که از همه میوه بیشتر توی چشم بودم را از روی میز برداشت. پوست کند و به تازه داماد داد و گفت بزن جوون، اول زندگی که فشارت افتاده، با این شکستای کوچیک نباید ناامید بشی و زود جا بزنی. خاله فرشته یه نگاه بد بهش کرد و بهش گفت اذیتش نکن. همه با هم زدن زیر خنده و تازه داماد شروع به گاز زدن من کرد. من وارد بدن تازه داماد شدم. حقیقتا من از همان اول موز بودم و معلوم نبود که روزی از سر درخت له کنم و به پایین بیفتم یا اینکه جزئی از بدن کسی بشوم. دقیقا نمیدانستم و کسی هم به من چیزی نگفته بود که در این دنیا بعد از شکل زندگی موزی که داشتم کدام جزء را تشکیل خواهم داد. شاید نارس می شدم
و جلوی یک گاو می انداختنم تا مرا بخورد. بعدش هم تبدیل به یک کود حیوانی می شدم و روی مزرعه سبزیجات مرا می ریختن تا به کمک خاک برم. شاید هم همان انسانی که مرا می خورد ویتامین های بدنش تامین بود و منو دفع می کرد و به گورستان مدفوعات پرتاب می شدم. ولی حالا در بدن یک انسان بودم و شانسی برای شکوفا شدن داشتم. قرار بود که تبدیل به جزئی از بدن آن شوم و شاید هم مفید در آینده باشم. وقتی که تبدیل به کود یا مدفوعی می شوی، کار بزرگی از تو ساخته نیست. وقتی تبدیل به یک میوه یا گیاهی می شوی، حداقل می توانی کمی برای یک انسان یا حیوانی مفید شوی که به نظر من بهتر از دنیای مدفوعات هست. ولی وقتی تبدیل به عضوی از یک بدن انسان می شوی، می توانی جاودانه شوی. می توانی به کل دنیا خدمت کنی و تاریخ را رقم بزنی. اگر که بخواهی. ولی گاهی هم مدفوعی شدن بهتر از آدم شدن هست و ارزشش بیشتر می باشد. من در معده تازه داماد جا گرفته بودم و هر دقیقه من را تکان می داد. آرزویم این بود که من را به گورستان مدفوعات نفرستد و من را به درک واصل نکند. دوست نداشتم که خیلی بی مصرف باشم. همان میوه ماندن را ترجیح می دادم. دوست داشتم که مفید باشم. گاهی می خواستم که شب خوبی بود برای همگی و کلی گفتند و خندیدند. شام را آوردند. اگرچه کسی میل به چیزی نداشت به خاطر اینکه تنقلات زیاد خورده بودند. ولی باز هم طبع انسان ها طوری می باشد که به زور هم شده چند تا لقمه می خورند. تازه داماد چند تا قاشق از غذا را خورد و پشت سرش هم برای اینکه اشتهاش بیشتر باز شود و بتواند ادامه دهد گازی هم از پیاز زد که من و پیاز مدتی با هم بحث داشتیم. میدونید که پیاز باعث می شود که اشتها باز شود و تحریک کننده است. بالاخره وقت بدرود گفتن فرا رسید. من به همراه تازه عروس و داماد به خانه آنها آمدم. ناگهان با یکدیگر درگیر شدند، یقه همدیگر را چسبیدند و لباسهای همدیگر را جراندند و به همدیگر چسبیدند. من دقیقا نفهمیدم که تازه داماد از باختن تخته ناراحت بود و خواست خودش را خالی کند و به قولی تلافی را از این طرف در بیاورد یا اینکه اثر شهوت یا دوست داشتن بود که این نزدیکی را با همسرش شروع کرد تا به آرامش برسد. من در فکر بودم و نفهمیدم که کدام یک از آنها اول این درخواست را کرد و این پیشنهاد را کدام یک داد تا با هم نزدیکی کنند. ولی مهم آن بود که قرار بود من انسان جدیدی در دنیا بشوم و این دفعه به عنوان یک انسان و نه یک خاک تجزیه شده و نه یک حیوان و نه یک مواد موجود در ساقه گیاه باشم، بلکه قرار هست که تبدیل به یک انسان شوم، یک اشرف مخلوقات، یک اشرف مشرف به آسمان، کسی که دارای روح هست. تعداد که زیاد شد، یک اشرفی تبدیل به یک سنگ بی‌بها می شود که در دنیا فقط نصیب او لگد خوردن از یک کودک دلپاک می شود و تمام دنیای او این می شود که این کودک ساده روزی دوباره برگردد و به او دوباره لگد بزند یا در بهترین دید تبدیل به نمای یک کاخی از کاخهای پرسپولیس شود که برای دیدن نقش‌هایی که بر روی آن تراشیده‌اند از سراسر دنیا بیایند و خرج کنند و وقت بگذارند و حیرت زده با آن بنگرند. آیا تعداد بشرها هم که زیاد می شود از اشرفی تبدیل به بیشرفی خواهد شد؟ بستگی به خودشان داشت. یک سنگ است ولی یک آدم می تواند انسان باشد. ولی تقدیر من بعد از موز بودن ورود به دنیای جدید آدم ها بود. کسی از من نپرسید که چطور می خواهی باشی. اهورامزدا از قبل به من نگفت که در چه شرایطی مرا باز خواهد آفرید.
شاید از گناهان من بود که تبدیل به انسان شدم و شاید دلیلش سیاه بودن دلم به خاطر حسادت‌های بیشمار و غرور زیاد نسبت به موزهای دیگر و شاید هم به خاطر خوبی‌هایم به گنجشکک‌های درختان بود. حقیقت همیشه پنهان هست و کسی از آن خبردار نخواهد شد. من وقتی که موز بودم گناه، خوبی، بدی، ثواب و هیچی را از هم تشخیص نمی دادم و درک نمی کردم. شاید هم دنیای من جدا از قوانین خود ساخته بشر بود. فقط یک موز بودم، یک موز ساده. زندگی من در موز بودن ختم می شد. کل دنیای من یک محیط 4x4 بود که فقط با گنجشک هایی که رهگذر بودن عشق بازی می کردم. و یک باغبان ساده دل و بی‌ریا داشتیم که هفته و گاهی هم هر روز به دیدارمان می آمد. و او به ما رسیدگی می کرد. کسی نگفت که دنیای تو را بزرگتر کنیم یا نه. می خواهی زندگی یک انسان را تجربه کنی؟ می خواهی در غمها و شادیهای انسانها شریک باشی؟ نمیدانم. اگر از من این سوال پرسیده شده بود قبول می کردم و در بالا رفتن از گردنه پر پیچ و خم زندگی سفر آغاز می کردم. یا اینکه از دیدن این بار سنگین پا پس می زدم و سر زیر بار این نمی بردم. در هر صورت کسی از من سوال نکرد. کسی آینده را به من نشان نداد. امضا از من نگرفتند و شرط و شروط رفتن و برگشتن را به من نفهماندند و راهنمای نقشه زندگی را برایم ترسیم نکردند. شاید این شروطها بعد از شروع بازی داده شده بود که عادلانه به نظر نمی آمد. آن شب آن زن و مرد جوان، آن تازه عروس و داماد به من نامه ننوشتند و با من وارد مذاکره نشدند و از آن برای من پیام و پیامک تبریک نفرستادند. یک زنگ به من نزدند که آیا تو هم به عنوان یک انسان که می‌خواهیم به تو موجودیت و هویت ببخشیم، آیا به عنوان ستاره این فیلم و بازیگر نقش اول آن این نقش را به بهای کم میپذیری یا که نه؟ ولی کسی نگفت که نگفت. من ترجیح میدادم که به یک پرنده تبدیل میشدم و هر موقع از سال به جایی مهاجرت میکردم و بر روی خلیج فارس بالهای خود را باز و بسته میکردم و سقوط آزاد را تجربه میکردم. ولی حال که سرنوشت من چنین رقم خورده بود و به این مبارزه دعوت شده بودم، میخواستم جنگ را به جشن تبدیل کنم و به همه یادآوری کنم که چطور میتوان در جشن پایکوبی کرد. نه اینکه موز بودن بد باشد، نه، ولی آینده نامعلوم دارد. آینده نامعلوم دارد و دست خودت نیست. نمیدانی چه میشوی و چه خواهی شد. اگر تمام عمر موز میماندی، اگرچه شاید خسته کننده بود ولی بد هم نبود. ولی چرخ گردون میگردونت تو جایی میکوبونتت که انتظارش را نخواهی داشت. ولی من میدانم همه چیز یک روز درست خواهد شد. من خوابش را دیدم. خودم خوابش را دیدم. ولی خوابم آنقدر دور بود و عمیق که شبیه به یک رویا بود. یعنی میشه یک روز همه چیز درست شود؟ ولی یک روز همه چیز درست میشه. من خوابش را خودم دیدم. به خوابم ایمان دارم. وقتی وارد شکم تازه عروس شدم، پیاز هم آنجا بود. با هم صحبت کردیم. من از قبل شنیده بودم که پیاز فقط تحریک کننده است و تبدیل به مواد اصلی نمیشه. ولی خود پیاز منکر این موضوع بود و خیلی خوشحال بود که تبدیل به یک انسان می شود. به گفته خودش آرزوی هر پیاز این است که در آینده تبدیل به انسانی کامل شود. یکی از فانتزی‌های زندگی پیازها این است ورود به جامعه بشریت. ولی در بین ما موزها این آرزو مرده بود. من به دنیا آمدم و بعدها فهمیدم که تازه عروس و داماد هم خودشان نمیخواستند که من را به دنیا بیاورند
و خدا من را بهشان هدیه داده بود بدون خواست آنها. اما من یک موز بودم.